سلام به همه عزیزان. نوروز آغاز بهاری تازه است. زمانی که طبیعت جامه‌ی نو می‌پوشد و دل‌های ما پر از امید و عشق می‌شود. از صمیم قلب سال نو را به شما تبریک می‌گویم. اما امسال بهاری متفاوت داریم. ماه مبارک رمضان، ماهی برای مهربانی، صبر و نزدیکی با خداوند است. چه زیباست که شکوفایی طبیعت را با شکوفایی دل‌هایمان یکی کنیم. آرزو دارم این روزهای بهاری و پر از معنویت سرشار از شادی، سلامتی و برکت برای شما باشد. عیدتان مبارک و رمضانتان نورانی.